شب بود. قریه در سکوت سنگینی فرو رفته بود. مهتاب کمرنگ روی بامهای گلی افتاده بود و باد سرد در کوچه‌های تنگ می‌پیچید. مردم قریه یک باور ترسناک داشتند. می‌گفتند در آخر قریه خانه‌هایی هست که شب‌ها صدا می‌زند. هر کسی که صدایش را بشنود دیگر مثل قبل برنمیگردد. اما 3 دوست، حامد، جاوید و سلیم، این حرفها را شوخی می‌دانستند. یک شب حامد گفت: بیاین امشب بریم هم خانه. ببینیم واقعاً چی است. سلیم کمی ترسیده بود. نه یار، مردم بی خودی نمی ترسن. اما جاوید خندید. همهاش قصه است. بیاین ثابت کنیم. بالاخره هر 3 تصمیم گرفتن بروند. ساعت نزدیک ساعت 12 شب آنها با یک چراغ قوه و یک موبایل به سمت خانه حرکت کردند. هرچه جلوتر می رفتند صداها کمتر می شد. حتی سگها هم ساکت شده بودند. خانه در تاریکی مثل یک سایه سیاه ایستاده بود. دروازه خودش کمی باز بود. ایژ! حامد در را هل داد. داخل خانه بوی نم خاک کهنه می آمد. دیوارها ترک خورده و سقف نیمه ویران بود. ناگهان در پشت سرشان آرام بسته شد. تق. سلیم با ترس گفت: کی در بست؟ هیچ کس جواب نداد. آنها آرام جلو رفتند. در همان لحظه صدای ضعیفی شنیده شد. بیاین. هر 3 ایستادند. جاوید گفت: شنیدیم. صدا دوباره آمد. این بار واضح‌تر. بیاین بالا. صدا از طبقه بالا می آمد. سلیم گفت: نه. من نمی روم. اما حامد جلو افتاد. فقط یک نگاه می کنیم. زینه ها کهنه و صدا دار بودند. تق. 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 هر قدمشان در خانه می پیچید. وقتی به بالا رسیدند یک راهرو تاریک دیدند. و در آخرش یک در نیمه باز. نور چراغ قوه مستقیم به آن در افتاد. و صدا دوباره آمد. منتظرتان بودم. این بار صدا کاملا نزدیک بود. حامد در را باز کرد. اتاق خالی بود. اما وسط اتاق 3 صندلی گذاشته شده بود. 3 تا. دقیقاً به اندازه آنها. هیچ کس حرف نزد. ناگهان در پشت سرشان بسته شد. بوم. چراغ قوه شروع کرد به چشمک زدن. خاموش. روشن. خاموش. و در همان لحظه روی یکی از صندلی‌ها سایه‌ای نشست. آنها چیزی را واضح نمی‌دیدند. اما صندلی فرو رفت. انگار کسی واقعاً نشسته باشد. سلیم با صدای لرزان گفت: بریم. بریم از اینجا. اما دیر شده بود. صدایی آرام و سرد در اتاق پیچید. یکی از شما باید بماند. جاوید فریاد زد: کی هستی؟ ناگهان چراغ قوه کاملا خاموش شد. تاریکی مطلق. و بعد صدای نفس کشیدن. خیلی نزدیک. مثل اینکه کسی درست کنار گوششان باشد. وقتی چراغ قوه دوباره روشن شد، سلیم دیگر آنجا نبود. فقط 2 نفر مانده بودند. حامد و جاوید. جای سلیم خالی بود. اما یکی از صندلی‌ها آرام تکان می‌خورد. جاوید وحشت زده گفت: او کجا رفت؟ ناگهان صدا دوباره آمد. نفر بعدی. حامد دیوانه‌وار به سمت در دوید و آن را باز کرد. هر 2 از زینه‌ها پایین دویدند بدون اینکه پشت سرشان را ببینند. دروازه را باز کردند و از خانه فرار کردند. تا صبح هیچ کدام حرف نزدند. صبح مردم قریه دیدند که جلوی همان خانه چیزی نوشته شده. 2 نفر آمدند. یکی ماند. اما ترسناکتر از آن این بود که از آن روز به بعد جاوید دیگر حرف نمیزد. فقط گاهی شبها آرام میگفت: نفر بعدی. تو هستی. و هر کسی این جمله را از زبان او شنید. چند روز بعد ناپدید شد.